زیدان و مسئله مثلث تهاجمی رئال مادرید. روزنامه مارکا معتقد است مثلث خط حمله رئال مادرید در فصل آینده متشکل از ادن هازارد، بنزما و وینیسیوس خواهد بود. برای دیدن گزارش کامل تا انتها با ما همراه باشید و همچنان کانال ما را سابسکرایب کنید و دکمه زنگ را بزنید تا از جدیدترین اخبارها و اتفاقهای فوتبالی آگاه شوید. خط حمله امروز رئال مادرید نسبت به زمانی که زین الدین زیدان این باشگاه را بعد از فتح چمپیونز لیگ در کیف ترک کرد، تغییرات عمده‌ای را از سر گذرانده است. حالا ستاره جوان برزیلی وینیسیوس امیدوار است امسال از طرف زین الدین زیدان به یکی از مهره‌های اصلی مثلث خط حمله سفید پوشان تبدیل شود و در کنار ادن هازارد و بنزما مثلث مرگبار را برای حریفان با وجود بیاورد. مارکا اشاره میکند که زیدان از میان چهار مهاجم اصلی که در حال حاضر در اختیار دارد، تنها سابقه کار کردن طولانی مدت با یک نفر را دارد و او کسی نیست جز کریم بنزما. البته وینیسیوس هم در دوران قبلی حضور زیدان روی نیمکت رئال بازیکنی این تیم بود، ولی به دلیل مصدومیت اکثرا روی نیمکت مینشست. ادن هازارد و لوکا بویش دو ستاره تهاجمی جدید هستند که امسال تابستان به رئال اضافه شدند و زیدان تاکنون فرصت آن را نداشته که از آنها در بازی های جدی استفاده کرده و محکشان بزند. وینیسیوس فصل گذشته از سوی سانتیاگو سولاری به تیم اصلی رئال راه پیدا کرد و به نظر مارکا یکی از درخشانترین اقدامات سولاری در رئال میدان دادن به این جوان برزیلی بوده است. در نهایت سولاری بعد از حذف رئال از لیگ قهرمانان توسط آژاکس آمستردام کنار گذاشته شد تا وینیسیوس حامی اصلی خود را از دست بدهد. مارکا معتقد است امیدواری وینیسیوس به حضور در ترکیب اصلی خط حمله رئال در فصل آینده از عکسی که در تمرین اخیر رئال در اینستاگرام خود منتشر کرده به خوبی پیداست. در این عکس وینیسیوس در کنار هازارد و بنزما قرار دارد و این نشان می‌دهد که جوان برزیلی خود را آماده و شایسته بازی در کنار اسطوره قدیمی رئال و ستاره بزرگ جدید این تیم می‌داند. بنزما در سالهای گذشته ثابت کرده که توان بازی کردن با هر بازیکن جدیدی را دارد و میتوان انتظار داشت او به راحتی با ستاره جدید سفیدپوشان مادرید ادن هازارد رابطه نزدیکی برقرار کند. سمت چپ مثلث خط حمله رئال مسلماً در اختیار ادن هازارد قرار خواهد گرفت و وینیسیوس امیدوار است دل سمت راست این مثلث در اختیار او قرار داده شود. هافبک جوان برزیلی در کانادا همه تلاش خود را به کار بسته تا زیدان را برای حضور در این پست قانع کند. آمارهای خرید تیم‌های بزرگ اسپانیایی مانند اتلتیکو مادرید، بارسلونا و رئال مادرید نشان می‌دهد که آنها در این فصل خود را آماده کرده است تا تمام جام‌های اروپا را تصاحب کند. اما سوال اصلی اینجاست که آیا سرمایه‌گذاری‌های کلان آنها موفق خواهد بود یا خیر؟ لطفاً نظرات خود را در این باره در بخش کامنت‌ها با ما شریک سازید. سپاس از شما دوستان عزیز که تا انتها با ما همراه بودید. لطفاً برای حمایت از ما ویدیوی ما را لایک کنید و همچنین برای دریافت ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید. شاد و خرم باشید.